قبل از اینکه درباره هر چیزی صحبت کنیم خواستم یه چند لحظه مکس کنم و یه سری حرفا رو بزنم. اول اینکه خب من خودم 24 سال از زندگیم رو داخل ایران گذروندم و میدونم که زندگی واقعا چقدر سخت میتونه باشه، مخصوصا وقتی آرتیست باشی، موزیسین باشی، یا وقتی بخوای فقط اون صداتو یا فکر و ایدهاتو فقط زنده نگه داری. اتفاقی که این مدت افتاده و آدمایی که جونشون رو از دست دادن، خب اینا فقط خبر نیستن، اینا فقط اعداد نیستن. هر کدومشون یه زندگی بودن، یه خانواده داشتن، یه سری رویا، یه سری آرزو داشتن مثل خود من. و این ویدیو هم داره توی شرایطی ضبط میشه که خب خیلی همون داغ داریم، خیلی همون به شدت خسته ایم و پر از درد و پر از سوال ذهنمون. من فقط میخوام آرزو کنم یه روزی بیاد که صداها به خاطر صدا بودن صرفا خاموش نشن و زندگی برای نفس کشیدن اینقدر هزینه نداشته باشه برامون. The United States secret weapon that isn't so secret anymore. Speaking of Venezuela, there was a weapon used, a sonic weapon, that took out many of the Cuban bodyguards that were used to defend Maduro. Lots of people saw the details about that weapon and were concerned. Is that something that Americans should be afraid of, something the United States is combating? Yeah, something I don't want to, nobody else has it. We have weapons that nobody knows about. And I say it's probably good not to talk about it, but we have some amazing weapons. That was an amazing attack. خب اگه شما هم مثل من این مدت اخبار رو دنبال کرده باشین، احتمالاً به این خبر خاص برخورد کردیم که خیلی هم سر و صدا داشته. خبری درباره این که آمریکا تو جریان عملیاتش تو ونزوئلا از یه سلاح جدید استفاده کرده. خبری که نه فقط به خاطر خود اون ماجرای ونزوئلا، بلکه به خاطر چیزی که پشتش پنهونه خیلی جلب توجه کرده. اولین جایی که من به این موضوع برخوردم یه ویدیو بود از کانال AI تلی که سعی میکرد به طور کلی توضیح بده که این سلاح چطوری کار میکنه و متوجه شدم قبل از هر چیزی با یه موضوعی طرفیم که مستقیم به فیزیک و به صوت گره خورده و این خیلی داشت موضوع رو واسم جالب میکرد و شروع کردم به تحقیق کردن، چون واقعا تصور کردن یه همچین چیزی از یه جایی به بعد شبیه فیلم‌های علمی تخیلی میشه و واقعا میخواستم بدونم که اصلا چقدر نزدیک به واقعیت همچین چیزی. خب باید بگم این اولین باری نیست که از فیزیک صوت و مقوله های نزدیک بهش داره استفاده تسلیحاتی میشه. کجا استفاده شده؟ مثلا رایج ترینش، یعنی رایج ترین نوع سلاح صوتی LRAD، مخفف Long Range Acoustic Device، که توسط پلیس و برخی از ارتشا استفاده شده و یه صدای خیلی بلند تولید میکنه، یه چیزی هولوش 150 تا 160 SPL DBSPL در واقع. و اگه تصوری ندارین از اینکه این صدا چقدر بلنده، یعنی تقریبا اندازه یه انفجاره یا یه صدای یه جت جنگنده است که میتونه باعث درد گوش بشه، میتونه باعث سرگیجه، حالت تهوع و حتی باعث آسیب شنوایی شدید بشه. دیده شده که ازش تو اعتراضات بزرگ شهری استفاده میکنن. مثلا من خودم یه ویدیو دیدم ازش مربوط به بلگراد صربستان بود که مشخص بود شدت صدا خیلی زیاده. یا مثلا پلیس فرانسه دیدم تو شدت‌های کمتر ازش استفاده کرده، ولی تو همین مورد بلگراد، تو همین ویدیو مربوط به بلگراد، شما میبینید انرژی صوتی به جای اینکه به صورت 360 درجه پخش بشه داره توی پرتو باریک متمرکز میشه. یعنی به زبون ساده به جای اینکه تو کل فضا پخش بشه، صدا رو داره مثل نور چراغ قوه به یه جهت شلیک میکنه. و چطوری اصلا این ممکنه از نظر فنی؟ خب یه توضیح پیچیده داره و یه توضیح ساده. برای درک عملکرد پیچیده و دقیقش ما باید با مفاهیم اینترفرنس و بیم فورمینگ آشنا باشیم، اگه درست تلفظشون کنم، که خب
الان که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم خودم حقیقتا خیلی اطلاعاتم دقیق نیست، ولی توی توضیح ساده اینجوری تصور کنین که شما یه اسپیکر دارین. وقتی شما یه اسپیکر دارین خب اون داره صدا رو تقریبا توی همه جهات پخش میکنه، یه چیز کروی در نظر بگیرین و این انرژی داره پخش میشه، یعنی جهت خاصی متمرکز نیست. حالا تصور کنین به جای یک اسپیکر شما 100 تا اسپیکر کوچیک کنار هم داشته باشین. وقتی چند منبع با همدیگه به صورت همزمان با یه فاز کنترل شده‌ای دارن صدا تولید میکنن، این موجا روی هم میافتن، دامنه زیاد میشه و صدا قوی تر میشه. اما تو زاویه‌های کناری تا جایی که من فهمیدم بعضی موجا اوت آف فیز میشن. خلاصه استفاده اصلیش در واقع تو همین کنترل جمعیت یا هشدار توی فاصله زیاد استفاده میشه. من یه سری عکس هم دیدم که نیروی دریایی هم ازش استفاده میکنه برای هشدار دادن و اینجور چیزا. و دیگه از نظر استانداردهای بین المللی هم ممنوعیت جهانی مشخصی مثلا چیزی که برای سلاح شیمیایی هست براش وجود نداره. که خب سوال اینجاست که آیا صرفا این غیر کشنده بودنش به معنای بی خطر بودنشه؟ چون بالاخره این دستگاه میتونه واقعا یه آسیب دائمی ایجاد کنه براتون. اگر بخوایم یکم نزدیکتر شیم به اون چیزی که توی ونزوئلا اتفاق افتاده، باید درباره یه سلاح دیگه هم صحبت کنیم. Interfrost Sound Based Weapon یا به فارسی سلاح‌های فروصوتی. ناراحتی فیزیکی، احساس فشار، سرگیجه، حس اضطراب و حتی لرزش انداما توی تاثیراتش ذکر شده، ولی تا الان هیچ گزارش رسمی و تایید شده‌ای از اینکه کشوری اونو توی عملیات واقعی استفاده کرده باشه وجود نداره. اما چیه اصلا این سلاح فروصوتی؟ خب همونجور که میدونین پهنه شنوایی ما انسان‌ها از 20 هرتز تا 20,000 هرتز حدوداً و هر فرکانسی پایین‌تر از اون 20 هرتز فروصوت محسوب میشه. این فرکانس‌ها رو ما مستقیما نمیشنویم ولی بدن حسش میکنه. یعنی مطالعات نشون داده که یه چیزی هولوش 17 تا 19 هرتز هم ممکنه به ما یه حس اضطراب یا یه ترس بیدلیل بهمون بده. احساس فشار توی قفسه سینه، یه حس اضطراب یا ناآرومی، تهوع، سرگیجه و حتی باعث لرزش اشیا سبک بشه. ولی همچنین گفته شده که احتمال عملی بودن این سلاح پایینه. چرا؟ چون از نظر فیزیکی انرژی که نیاز داره بسیار زیاده و اصلا تولیدش تو فضای باز کار ساده ای نیست. کنترل جهتش هم خیلی سخت داره این فرکانس های پایین و ما اگر بخوایم داشته باشیم اون تمرکز انرژی رو نیاز به ساختار خیلی عظیمی داریم که خب خیلی با این مدلی که با این تصوری که ما داریم از ونزوئلا، از اتفاقی که تو ونزوئلا افتاده جور در نمیاد. پس دیگه اصلا چیزی میمونه؟ باید بگم که آره، یه چیزی همچنان هست که با احتمال خیلی بالا میتونه بگیم توی ونزوئلا ازش استفاده شده و AI تلی هم همین ادعا رو داشته. سلاح‌های ماکروویوی. تو سال 2016 توی هاوانا چند تا دیپلمات آمریکایی گزارش دادن که دچار یه سری علائم شدن، مثل سردرد شدید، سرگیجه، وزوز گوش و اختلال تعادل و یه سری مشکلات شناختی. بعضی هم گفتن که قبلش صداهای عجیبی شنیدن. The U.S. government is investigating this. I'm not going to get into it. We don't have any definitive answers about the source or the cause of what we consider to be incidents. و اونجا بود که برخی از پژوهشگرا این فرضیه رو بیان کردن که ممکنه نوعی انرژی ماکروویو پالسی استفاده شده باشه. پدیده‌ای که بهش گفتن فری افکت. این اثر میگه که اگه پالس ماکروویو به سر برخورد کنه میتونه توی بافت مغز انبساط حرارتی بسیار جزئی ایجاد کنه. ولی همین تغییر سریع باعث ایجاد حس صدا توی مغز میشه بدون اینکه موج صوتی از بیرون وارد گوش شده باشه. یعنی فرد صدا رو توی مغز خودش میشنوه. و آیا این چیزی که الان داریم ازش صحبت میکنیم یه پدیده واقعیه؟ باید بگم که بله، این توی آزمایشگاه ثابت شده، اما ایجاد اون آسیب جدی نیاز به انرژی خیلی بالایی داره. AI تلی چه اطلاعاتی بهمون داده درباره این سلاح؟ خب
توی اول ویدیو اومده به اون 20 هرتز اشاره کرده که خیلی شبیه به اون سلاح فرو صوتی که ازش صحبت کردیم و بعد به این اشاره میکنه که سربازای ونزوئلایی حالشون بد شده، یعنی تعادلشون رو از دست دادن، خون از بینیشون اومده، چیزی که ای تلی ادعا میکنه و میگه که اسم این روش رو هم گذاشتن سافت کیل. بعدش درباره خود دستگاه میگه که از موج مایکروویو استفاده کرده و به اون فری افکت هم یه اشاره میکنه، ولی همچنان علامت سوالای زیادی رو باقی میذاره درباره این سلاح. این که مثلا آیا میشه انرژی رو دقیق متمرکز کرد روی فرد، یا اگر مثلا توی اون لوکیشن غیر نظامی وجود داشته باشه چه اتفاقی میفته، تاثیراتش چیه، یا توی محیط شهری با وجود مثلا دیوارا، فلزات یا اون بازتاب انرژی چجوری کار میکنه، یا اگر بگیم توان این دستگاه خیلی بالاست پس یعنی عملا بزرگ و قابل ردیابیه. خب نمیشه الان واقعا با این مقدار دسترسی اطلاعاتی که ما داریم وجود این سلاح رو تایید یا تکذیب کرد، ولی چیزی که میتونیم برداشت کنیم اینه که فیزیک اجازه بعضی از این پدیده ها رو بهمون میده، اما فاصله بین تئوری تا استفاده عملیاتی رو هم باید ما در نظر بگیریم. خب ممنونم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. من کیانم، اینجا کازلبه. مرسی.